سلام. خب باید زودتر این مطلب رو من مطرح میکردم. راجع به 7 آذر و روز نیروی دریایی حرف زدن بکنم مشکله برای من که خودم نیروی دریاییچی هستم، که میترسم متهم بشم به جانبداری، ولی میخوام اینجا حقایق رو بگم. نیروی دریایی ارتش یکی نیروی جوان بود در زمان قدیم، در زمان شاه، و یک نیروی عرض کنم به خدمت، من میگم جوان بود، چه از لحاظ تجهیزات و تسلیحات و چه از نظر نیروی انسانی. بهترین دانشگاه های دنیا در تمام رشته ها، از رشته های فنی، از رشته های ناوبری، از رشته های پشتیبانی و آمادگی برای افسر و درجه دار نیروی ارسال میشد. یعنی شما وقتی که وارد نیروی دریایی میشدی یه دوره زبان کوتاه میدید و میرفتی. خیلی وقتا دوره زبان کوتاه هم حتی نمیدیدی. من خب یادمه من زمانی که توی داوشکم بودم، اینا قدیمی ها همشون بودن اون موقع، طرف میگفت من با یه بقچه، نفر گفت من با یک بقچه اومدم نیروی دریایی، آب کناری بود، گفت من با یه بقچه اومدم و خب افتخارم میکنم. من هم افتخار میکنم. فکر نکنید مثلا من اومدم نیروی دریایی با کیف سامسونت اومدم، مثلا نبود اون موقع. خب من با یه ساک پارچه معمولی اومدم گفت نیروی دریایی و ورود دادم. گفت انزلی ما رو سوار ماشین کردن تهران. میگفت رفتیم اونجا، لباس عوض کردیم و ما لباس دادن و سر صورت استای کردیم تمیز مرتب. فرودگاه آمریکا. میگفت اصلا ما شوکه از این چی خود چی بودو فرودگاه آمریکا. میگفت رفتیم 2 سال بعد برگشتیم. میگفت برگشتیم ایران مثلا مدت 1 ماه 2 ماه استراحت کنیم. میگفت بعد از 20 روز دوباره دژمان اومد دم خونه پاکت داد که باید فردا بیای خودتو معرفی. من رفتم اونجا، گفتن انگلیس. گفتم ما در 12 گفتم خب ما نمیریم. چند گفتم ما نمیریم زندان. میگفت رفتیم زندان دیدیم فایده نداره، چند روز اینجا موندیم، بازم باید بریم. ما گفتیم آقا ما اشتباه کردیم. دوباره انداختن ماشین فرودگاه انگلیس. یعنی من میخوام بگم که آموزش رکن اول ارتش بود و این بود که اون آدمای متخصص رو تربیت کرد. اون آدمای عرض کنم به خدمتون که کسایی رو تربیت کرد که برای این آب و خاک از جون خودشون خیلی راحت گذشتن. اون غیرت رو براشون تعریف کرد، اون همت، اون مردانگی رو اصلا سرلوحه کارشون گذاشت. ما در تمام کشورهای دنیا دانشجو داشتیم: آلمان، ایتالیا، انگلیس، فرانسه، آمریکا، پاکستان. حتی بعد خلبان ما اول پاکستان دوره میدیدن. ما خلبان در نیروی هم داشتیم و مثل خود نیرو زمینی ما که ما تو مثلا در دانشگاه مصر مثلا ما تحصیل کرده داشتیم. حالا من چند جا خوندم، سرهنگ جوادی یا حجازی فرمانده لشکر 77 سامن خراسان که لشکر پیروز معرفی شد در شکست هست آبادان، ایشون کار خیلی بزرگی کرد. بعد که هست آبادان شکون، تمام اسرا عراقی رو از تیمسار تا سرباز بدون از پوتش از پا در آورد به خط کرد اینا رو و یه سخنرانی قرار با زبان فصیح عربی براشون کرد که همه شوکه شدن ایشون عربی داره حرف میزنه، چون ایشون تحصیل کرده دانشگاه افسری مصر بود. و بعد اومد گفت که باید بشه سربازای من رژه برن، که تیم سالای عراقی میگفتن یک بزرگترین خفتی بود که ما کشیدیم پا برهنه جلوی سرباز ایرانی رژه رفتیم. میخوام بگم در تمام این چرا اتفاقا میافتاد که با تمام زبان ها مسلط باشیم، از همه جا با فرهنگ و ادب و آداب و همه چیز اون کشور ما آشنا باشیم. ببین 4 سال یه نفر میرفت درس میخون اونجا. اصلا من یادمه که خب قدیمی ها چی بودن، مثلا صحبت میکردم، من گفتم این چرا انگلیسی حرف میزنه؟ گفت تگزاسی حرف میزنه. با لهجه حرف میزدن. ببینید با لهجه حرف میزدن. تگزاسی نفر صحبت میکرد، نفر انگلیسی مثلا رویال مرینی صحبت میکرد، اینجوری به اون دانشگاه دارتموسی صحبت میکرد که مثلا ما دانشگاه شفیلد بود فلانجا بود. نه کاری ندادم. من گفتم شفیلد، من اسم شهر رو دقیقا نگفتم، حالا نمیتونم بگم، حالا پیج سرچ بکنید پیدا میکنید. و میخوام بگم ببینید اینقدر اینا اونجا به اون فرهنگ اخت پیدا کرده بودن که خب آشنا بودن و این خب برگ برنده خیلی بزرگی بود برای یک نیروی نظامی. ما اصلا نیاز نداشتیم که یه موتور از فرانسه می‌خریدیم، نیاز نداشتیم دنبال مترجم زبان فرانسه بگردیم. اون بچه‌ای بودن که دولت فرانسه بودن راحت ترجمه می‌کرد. ایتالیا همینطور، آلمان همینطور. و خب تو مانورها شرکت می‌کردن و خب این میخوام بگم ببینید آدمایی که اون موقع بودن همه آدمای با تجربه، تحصیل کرده و باسوادی بودن.
و خب یگانه‌مون هم جوان بودن، یگانه‌های نوعی بودن، همه یگانه نو، تر و تازه، تمیز. شما خودتون همتون ماشین داشتید، تو یک ماشین سفتی که شما میگیرید تو اصلا دیگه راحت، فقط به قول معروف آب روغن توش میریزی، چک میکنی میری. تا یک ماشینی که دستم گرفتی مثلا 200,000 تا کار کرده، خیلی متفاوت. در دقیقه با اون موضوع چه لاستیکش در میاد. یگانه ما نو بود، تر تازه بود، تجهیزات ما بروز بود و هی مدام داشت بروز میشد. حالا درست که ما وابسته بودیم و خب مستشارا اینجا بودن، مستشارا به شدت کنترل میکردن. من حتی یادمه که خب الان بانه 60 شده، من اسمشون میگم، اسم کوچیکشون میگم، خسرو یکی از پرسنل من بود در مرکز رده میانی، یکی از مسئولین اونجا هم بود و خب میگفت من تازه استخدام شده بودم و اومدم اینجا و رفتم توی یکی از ناوا و یه تیکه لوله رو عوض کردم، کارگاه لوله کشی بود. گفت که و بعد اومدم گفت بعد فرداش منو خواستم بالا، بازخورد آمریکایی داده گزارش می‌نویسه، من دادگاهی میخوام بکنم. در حالی که همه چیز قبلا نوشته شده بود، حکم کار بود، نوشته شده، دستور کار بود. بعد میگفت فهمیدم که این لوله مثلا میلیمتری بوده، من رفتم چون میلیمتری بوده داشتم اینچی جاش بستم و این گفته تو کاربری، تو اصلا بزرگترین خیانت رو که تو چرا اصلا اومدی این تیکه رو یه کاری کردی که عمدن این اون استاندارد ناو به هم بخوره. که میگم من برگه آوردم که ببین این دستور خود مهندسی فنی بوده که روی نوشته شده، اینا میدونستن که ما ندادیم. میگم بازم قبول نکردم. میخوام بگم ببینید اینجوری مثلا بر ما سیادت میکردن. خب این درست نبود، ما ایرانی بودیم، ناو مال ما بود، اصلا شاید دلمون میخواد اصلا بریم اون تیکه رو کلا عوض کنیم. درست یک کار اشتباهیه و نباید سیستم استاندارد به هم بزنه، ولی خب مال ماست و هم مال ماست، تو نمیتونی برای من تعیین تکلیف بکنی. و خب خیلی جا با ما قطعه نمیداد. همون اتفاق هم افتاد وقتی که رفتن خیلی قطعات رو بردن، خیلی وسیله ها رو بردن و حتی من باید این حرف رو بزنم، نمیتونم این حرف رو ندارم. حتی ما بعد از انقلاب هم مستشارایی که اومدن برای ما به این راحتی به ما علم یاد نمیدادن. ماهایی هم که رفتیم کشورهای خارجی دوره دیدیم این راحتی علم یاد نگرفتیم. من اگر خاطرات منو شنیده باشید، ما نقشه حتی مجبور شدیم بدزدیم. ما نقشه رو دزدیدیم، اومدیم یواشکی کشیدیم و بعد با چه مکافات نقشه رو آوردیم که تونستیم استفاده بکنیم، به ما ندادن. و خب این طبیعی است. من شخصا میخوام بگم که این هر کشوری فقط به فکر منافع خودشه و خب به این راحتی تکنولوژی به کسی نمیده. شما باید در قبال زحمات اون کشور کشیده هزینه بکنی که بتونی به اون تکنولوژی برسی. فرقی نمیکنه حالا بلوک شرق باشه، بلوک غرب باشه، هر کی باشه، کاری نداره. از همین رو بگذریم. خب اول جنگ شد و خب انقلاب شد، دانشجو برگشتن، خیلی هاشون، همشون برگشتن. اونایی که در تحصیلشون تموم نشده به دانشگاه ایرانی رفتن و خب تحصیلشون تموم کردن و اومدن سر کار و خب جنگ شروع شد و خب اوایل جنگ ما در هفته آذر، دیگه این تکراری من نمیخوام اینو بگم، من بعدشو کار دارم. در هفته آذر ما اصلا نیروی عراق از بین برد، مثلا نیروی عراق وجود نداشته پایین عملا نمیدونم واقعا نمیدونم هر چی بگی، اصلا نیروی عراقی وجود نداشتی، تمام شد. چند تا ناوچه عذرا داشت که خب همینا زده شد و خب تمام. و در قبالش ما خدا تا ناو و نافشکن فریگت داشتیم، همینا داشتیم، هم نو آماده و که خب حتی توان درگیری ما با آمریکا رو داشتیم. ولی الان ما این قدرت رو داشتیم که رفتیم درگیر شدیم و در یک جنگ نابرابر و نامردانه خب اون اتفاقات افتاد و خب نافشکن سهند ما از بین رفت، نافشکن ناو جوشن از بین رفت و خب ایران اجر رو کاری ندارم. حالا من میخوام بپردازم به این نقطه که خب خیلی کم راجع بهش صحبت شده و خیلی اطلاعات ندارم. بعد از بین بردن نیروی عراق، بزرگترین اتفاقی که افتاد خب نیروی هوایی عراق بود و کشورهایی که کمک عراق میکردن و برای ما در سر درست میکردن، کشتی هایی که برای ایران وسیله می آوردن. اون موقع ما بندر اصلیمون بندر آبادان بود و بعدها بندر شهید رجایی به این بزرگی زده شد و استفاده شد و خب تمام کشتی بود میرفتن اونجا، راحت هواپیمای عراقی می اومدن کشتی خارجی رو میزدن و خیلی کشتی به بهانه‌ای که ما امنیت نداریم نمی اومدن. یعنی داشت اقتصاد ایران به مخاطره میافتاد و
آنچه که اجازه این کار نداد نیروی دریایی ارتش بود و به اتفاق نیروی هوایی پرتوان ما که اونا مثل ما جوان بودن، تجهیزش نو بود، تمام پرسش آموزشی کامل بودن و خب آماده بودن برای جنگ، به قول معروف سرشون درد میکرد و خب با کمک هم این تهدیدات خنثی شد و این تهدیدات فقط از طرف عراق نبود. ما میدونید که ما نصف دنیا داشتیم میجنگیدیم و خب خیلی دیدی که آخر جنگ هم چی شد دیگه، اصلا عملا آمریکا وارد شد، خیلی کشورها کمکش میکردن، از همه کشورها کمک اونا میکردن و ما نیروی دریایی اجازه نداد که شاهرگ اقتصاد کشور از بین بره. شاهرگ اقتصاد کشور رو حمایت کرد با اسکورت کردن. از قبل از تنگه هرمز این اسکورت شروع میشد، هم ناوچه ها، هم فریگت های ما، هم ناوهای پشتیبانی ما، به اضافه نیروی هوایی ما، به اضافه که پدافند از فیلم نفکشا دیدید که خالک اصلا پایگاه اصلی نیروی دریایی بود، پایگاه داشتیم اینجا خیلی قوی و مقتدر بود و مدام رصد میشد، کار انجام میداد و خب دیدید که اینجا پدافند گذاشته شد و خب رو کشتی پدافند نصب شد و کشتی تکاور فرستاده شد به عنوان که حمایت بکنن، همین کاری که برای عدن بعدها انجام شد و خب این شاهرگ اقتصادی رو نداشتیم بخوابه. ما مدام کشتی ها اومدن و کشتی ها رو با اسکورت کامل، با ایمنی کامل بردیم به بندر آبادان، چسبوندن، محموله رو تخلیه کردن، بارگیری کردن و با دوباره این اسکورت تا بعد از تنگه هرمز انجام شد، بعد تا بیشتر هم انجام شد و خب این 8 سال این اسکورت ادامه پیدا کرد و تو این 8 سال من چیزی که یادم فکر کنم چند تا بیشتر از کشتی مورد حمله قرار نگرفتن، یعنی اجازه بهشون داده نشد توپ‌های ما، موشک‌های ما روی ناوچه ها و اینو اجازه ندادن که هواپیمای دشمن بهش نزدیک بشه و خب باشای درگیر می‌شدن، لاک موشکی انجام میدادن و خیلی وقتا اصلا طرف فرار می‌کرد، جرئت نمی‌کرد بیاد. اصلا جزیره خود پدافند جزیره خار کامل با نیرو دریایی بود و خب البته من از حق نگذارم نیرو هوایی اصلا، که من میگم نیرو دریایی، ببینید نیرو دریایی و هوایی یه نیروه، یک نیرویی که دست پرتوان ارتش برای زدن دور. ببینید نیروی زمین اصلا دست کوتاست و نیروی هوایی و نیروی دریایی دست بلنده، ارتشی برای زدن برای مشکل دور میخواد بزنه و خب به شدت این پدافند انجام شد. ما 24 ساعت گشت جزیره خاک داشتیم. ما این کار داشت انجام میشد که صادرات نفت با مخاطره نیفته و میگم تو فیلم جنگ نفتکش شما کش دیدید و خب این خیلی کار سختی بود. ما کم کم داشت کشتی ها فرسوده میشد، قطعه جدیدی که داشت تموم میشد، اینکه آماده باشن این کشتی ها و این ناوهای ما و این برنامه که شاهرگ اقتصادی کشور نباید بخوابه، با حمایت کامل نیروی دریایی و با زحماتی که اون موقع کشیده شد، با حقوق بسیار کم اون موقع، با مشکلات اون موقع، با کمبودهای اون موقع، این انجام شد به نحو احسن انجام شد و میگم متاسفانه اصلا هیچ جایی راجع به این قضیه صحبت نشده، خیلی کم، خیلی کوتاه، ولی واقعا اگه شما از اون کشتی هایی که اومدن و خب برای ماجرا برای ایران چه آوردن و برگردوندن، شما اگر پیداشون بکنید کشتی ها رو، کاپیتاناشون، نفراتشون کامل به شما توضیح میدن که چقدر با احترام باشون برخورد شد، چقدر این حس ایمنی به اونا تزریق میشه که آقا شما در ایمنی کامل، اصلا نترسید ما هستیم. همونطور که خب ما در کشتی گیلان یا فکر کنم آکلاین همچین اسمی بود که خب اولین کشتی بود که دوزار دریایی، یعنی اولین کشتی بود که از این ما دوزار دریایی چنگ دوزار دریایی درش آوردیم. تکاور نیروی رفتن اونجا چند یک هفته بود دستشون بود، اصلا وصیت نامه نوشته بودن، حتی من یادمه که کاپیتانش بود، ما وصیت نامه نوشتیم تمام بیم، ما هیچ امیدی نداشتیم. ما نزدیک سواحل سومالی بودیم، 300 400 مایلی بودیم که نیروی تکاور نیروی دریایی اومدن و دوزار همه رو گرفتن، ما رو نجات دادن و اصلا هیچ کس فکر این کار نمی‌کرد. حتی کشورهای ابرقدرت نتونستن وقتی دزدای دریایی کشتیشون رو بگیرن اینا برن وارد کشتی بشن و این بحث آزادسازی و رهایی کشتی رو انجام بده، ولی ایران تونست این کار انجام بده. کجا 400 مایلی اون سومالی، یعنی بیخ گوششون این کار انجام نه بغل خودمون، ببین تو
که مثلا کشتی رو نزدیک ایران گرفتن، بعد بردن اونجا دیگه. روز آخر بوده، مثلا فردا گفتن دیگه ما چرا گفتن وصیت گفتم ما فردا گفتیم میرسیم و دیگه تمام دیگه ما معلومه ما چیکار میکنه. و اون اتفاق افتاد و تکاور اومدن و 24 ساعته این کار انجام دادن و دمشون گرم و خب خیلی کار بزرگی انجام دادن. من خودم افتخار داشتم که توی از ناوگروه ها رفتم باشون و دیدم و زحماتشون دیدم. خب اتفاقات خیلی جالب میفته. مثلا این یه روز ما خب ما جنگی بودیم دیگه، ما دریا خیلی مه بود. بعد من دیدم تو پل سرسا شد، حتی چی شده گفتن که این قایقای دو دریایی ما رو اشتباه گرفتن با کشتی با کشتی تجاری دارن به سرعت میان سمت ما. خب ما دکل داشتیم اینا، دیدیم مثلا اشتباه گرفتن. بعد یه لحظه این اومد، بعد به نزدیکی ما که رسید، بعد تو فهمید هیهات و این داره به سمت چی میاد. این قایقا که دور زدن، یه دشون افتادن تو آب، از بس که سری دور زدن. و ما خب غیر از سلاح‌های اصلی مثل چند تا سلاح تو برده گفت دو شیکا گذاشت، اینو آورد تا پایین، اصلا ایناشون نمیدونن چیکار میکردن اینا. و خب این اتفاقات هم میافتاد و ناوگروه‌ها که توی این مدت رفتن و اجازه دادن که دو دریایی به اقتصاد ما ضربه بزنن و اون عرض کردم گفتم اون حس امنیت همیشه من یادم مثلا تو سفر کردیم چندین بار خب کلا ما اسکورت می‌کردیم دیگه. مثلا ناو میاد اسکورت می‌کردیم، می‌رفتیم اون تعبیر می‌دادیم به بعدی، اون بعدی میرفت بعدی میومد، کلا با اسکورت می‌رفتیم. مثلا حتی دو تا کشتی سه تا کشتی همزمان با هم اسکورت می‌رفت، وسط قرار می‌گرفت تو کشتی با هم اسکورت می‌کردیم و همش میگفتن بودن شما که اصلا هستی اصلا ما خیالمون راحته. نه فقط کشتی ایرانی، ما کشتی کشورهای دیگر ما اسکورت کردیم و خب بردیم و اینا هم در پناه ما می اومدن. بعضی وقتا تماس میگرفتن، تشکر میکردن، بعضی وقتا این کار نمیکردن. ولی خب مشخصه دیگه شما مثلا مثل یک پهلوان یک محله که خب داره میره و حالا 4 نفر بغلشن و 2 تا بچه مثلا گوشه موشه مثلا در پناه دارن میان، میگن خب مثلا این هست مثلا راحت. اینجوری بود که ما اینا هم گفتیم خب اینا هم به خود میبریم بالاخره اینا آدمن و نبود اتفاق بیفته. و امیدوارم که این مطلب دیده بشه، زحمات ما قدردانی بشه، گرچه تمامش وظیفه بود، هست و خواهدم بود. من همیشه خدمت دوستایی که لطف داشتن به من گفتم ما فقط انجام وظیفه کردیم، ما قسم خوردیم از این آب و خاک و وطن و مردم رو دفاع کنیم و خب تا پای جانم دفاع خواهیم کرد. امیدوارم که پیش همه روز سفید باشیم. ایام بکام. میهن من ای فدایت جان و تن من، پربهاتر از زر و گوهر، خاک پاک تو وطن من، سرفراز باشی میهن من ای فدایت جان و تن من، پربهاتر از زر و گوهر، خاک پاک تو وطن من. خون عاشقان بی نشان تا ابد بود تو را حق نگهبان، ای شمیم دل نواز عشق و معرفت، سرزمین پاک ما ای ایران. دوستت دارم مهد دین من، دوستت دارم بهترین من، دوستت دارم سرزمین من، دوستت دارم دین من، دوستت دارم بهترین من، دوستت دارم سرزمین من. گر بخواهد دمی دشمنی هلاک تو، گر بخواهد کسی یک وجب ز خاک تو، میشوم تو مرزت روانه، خصم دون میرانم ز خانه، خصم دون میرانم ز خانه. با سلاحی از خشم و کینه، سینه اش میگیرم نشانه، سینه اش میگیرم نشانه. دوست
من دوستت دارم، بهترین من دوستت دارم، سرزمین من دوستت دارم، مهد دین من دوستت دارم، بهترین من دوستت دارم، سرزمین من سرفراز باشی میهن من، ای فدایت جان و تن من، پربهاتر از زر و گوهر، خاک پاک تو وطن من، سرفراز باشی میهن من، ای فدایت جان و تن من، پربهاتر از زر و گوهر، خاک پاک تو وطن من. ایران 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 ایران، یادگار خون عاشقان بی نشان، تا ابد بود تو را حق نگهبان، ای شبیب دل نواز